بسم الله الرحمن الرحیم. ببینین امی دیوس کی است؟ کل ما شما میفهمیم کسی که این بنوامیسش پول را جمع بکند. بنوامیس پول را جمع بکند، با رقص و با پایکوبی پول را جمع بکند. این را مردم چی میگه؟ فرهنگ. چی عجیب تعبیری آمده است. انسانای دوز به عنوان فرهنگی ها مطرح می شود. این فرهنگ همی رقص و رقاصی است. فرهنگ شعر است، فرهنگ ادب است، فرهنگ بدیع است، فرهنگ بیان است، فرهنگ کتاب است، فرهنگ اخلاق است، فرهنگ ادب است. این چیزا وجود ندارد. رقاصی ها این ادب شده، این فرهنگ شده و این ثقافت شده است. و او هم چه وقت؟ بعد از بزرگترین زمانی که اصحاب پیغمبر رضوان الله علیهم اجمعین اونا امیره میگفتن که اللهم سلمنا لرمضان، خدای ما را بر رمضان سالم نگه بدار، از مریضی ما را دور بکن تا این ماه مقدس و بزرگ را روزه بگیریم. بعد از رمضان چی میگفت؟ خدایا برای ما معنویت رمضان را نگه بدار، معنویت رمضان را. و این خبیثا خوب معنویت به ما نگاه میکنند، خوب بر ما نگاهش میکنند. فساد است و قسم به خداست هر قدر که فساد بیشتر شود ناامنی بیشتر میشود. هر قدر که فساد بیشتر شود رب العالمین از ما حمایت خود را میگیرد. دیگه مزدور میشیم، دیگه فقیر میشیم، دیگه بدبخت میشیم، دیگه در ما بین ما دشمنی ایجاد میشود. پس خطاب ما با ولات دروغگوی افغانستان است که از خدا حیا بکنین، از خدا حیا بکنین، شرم بکنین از الله، بشرمین، حیا بکنین و اصلاحات را بیارین، اصلاح بیارین، آوازتان را بلند بکنین، آوازتان را بلند بکنین. و میفهمین پیغمبر ما صلی الله علیه و سلم میفرماید که بدترین ولات امور کی هستند؟ آنانی که حق را از ملتشان میپوشانند. اینا بدترین مردم هستند. حق را به مردم بگو. کتاب الله هست، در این عزت ما و شما هست، در این خوبی دنیا و آخرت ما و شما هست. پس نکته ای شد که یک پهلو گرفت، تعلق به کی؟ تعلق گرفت به حکام. اگر اینا خود را اصلاح بکنند به خیرشان است، اگر خود را اصلاح نمی کنند رب العالمین ممانند قوم عاد و ثمود از پیش ما برش دارند، برش دارند رب العالمین اینا را از پیش ما بردارند. نکته دو، اگر اینا نمی کنند ما خود به این باور داریم که جان لوچ پا لوچ پیش الله حشر میشه، اما تا حشر میشه بعد انشاءالله میبینین که حال از این مردم چی میباشند، چقدر ذلیل میباشند، چقدر رسوا میباشند، چقدر بیمعنا و در حالت فلاکت برخود بودن. ولی عزیزای رسول ما صلی الله علیه و سلم زیبا ارشاد میدارد که الا کلکم راعین و کلکم مسئول عن رعیه. خوب با آگاه بوده باشین هر کدامتان به عنوان یک چوپان هستین. چوپان از خود رمه دارد، مکلفیت داره که رمش را نگاه بکنه از گرگ که نباید گرگ بیا اینا را بخورد. مکلفیت دارد که رمه خود را نگاه بکنه که به سبزی ها و باغ دیگر را داخل نشود. مکلفیت دارد که رمه خود را که گشنه میبرد از او طرف سیر بیارد. این مکلفیتش است. اگر چوپان همین کار را نکند، همین چوپان هم قابل ماندن است؟ این چوپان باید عوض شود. کل ما شما منزلت چوپان را داریم. در خانه فقیر نفر برو که میگه صاحب
امین صدقه فطر سرمه میشه نمیشه، امین پرسان میکنن. ولی در خانش تلویزیون است یا نیست؟ در خانش تلویزیون است. سر صدقه فطر 60 روپ است، از او پرسان میکنه میشه نمیشه، ولی در خانه چی است؟ تلویزیون است. هر کدام ما شما اولاد داریم نداریم، فامیل داریم نداریم، پس حکومت فاسد، حکومت بی غیرت. ای ما شما را خدا بی غیرت نکند، ما شما چرا بی غیرت شوید؟ پس این ابتذال را در خانه تان گل بکنید، این ابتذال و رسوایی را بند کنین. این به ناموست خطر دارد، به دخترت خطر دارد، به بچهت خطر دارد و این فساد بیشتر می شود. آمدن که ما را فاسد بکنند، آمدن که ما را بیغیرت بکنند، آمدن که روابط فامیلی ما را سقوط بدهند، از این خاطر آمدن. پس حال شما میگذارین که چون این کاری شود؟ ای دوست دارین که همتی یک حالات را مشاهده بکنین که از خجالت چشم خودت را پایین پرتی، چرا در پهلوی دخترت سوشته، در پهلوی خواهرت سوشته، در پهلوی مادرت سوشته، شرمت میآید که وسایبش بکنی؟ پس عزیزایم، برادرای عزیزم، از خاطر خدا حیا بکنین و از این ابتذال خود دور بکنین. نه آسمان پایین می شود، نه زمین بالا می رود، اگر ما ابتذال در خانه خود گل بکنیم، در پهلوی از او. الحمدلله که تلویزیون های خوبی هم وجود دارد که در او ابتذال نیست، در او جا دین برات داده می شود. برن تلویزیون وصال حق مشاهده بکنیم، تلویزیون نور مشاهده بکنیم، تلویزیون دعوت مشاهده بکنیم. در این خیر است، در او پیام است، در او دین است، از او استفاده بکن. که نمیتونی، که گل کردیش نمیتونی، از او استفاده بکن. رادیوی اصلاح است، در هر خانه تان من حیث یک مدرسه کار میکنه، با اولادای تان بگیره بشنو، از او استفاده کن. بازار پر است از دروس علمی، از افلام علمی، از محاضرات علمی. برو خریداریش بکن و به اولاد دل بسوزان و او را برش بگذار، برش بگو ای را بگی. به اولاد تقسیم اوقات جور بکن، فقط یعنی وقت تو میتونی تلویزیون مشاهده، غیر از او نیست، غیر از او بندش کن، بگذار درس بخوانند، بگذار تعلیم بکنند. قسم به خداست که در کل دنیا به این شکل ابتذال وجود نداره که در افغانستان است. مجلس میمان در خانه تو آمده پرسانت میکنه، گله که به تلویزیون سعی میکنه. برادر گله، ما خواهمانیم که تو گپ بزنم، ما خواهم نیامدم که تلویزیون سعی بکنم، خدا خانه من بود. پس یک دیگرم گپ بزنین، محبتتان بیشتر شود، مشکلات یک دیگرتان را گوش بکنین. از این ابتذال خود جز شر خیر خود بر تو نمیدهد. شر به ناموست است، شر برای خودت است، شر برای تربیتت است، شر برای قبرت است، کلش وجود دارد. پس اگر حکومت غلطی میکنه بکند، رب العالمین انشاءالله میمورن، اینا نمیمونن، میمورن، یقین داشته باشه و خداوند متعال محاسبش میکند. ولی ما شما میموریم، رب ما تو را محاسبه میکند. تو در فامیل چی برنامه داشتی؟ کدام کاری برای فامیلیت کردی؟ چه خبرسان کردی؟